سلام. در قسمت قبل در مورد برادران گریم صحبت کردیم و اگر خاطرتون باشه در ابتدای اون قسمت یک سوال مطرح کردیم در مورد داستان هانسل و گریتل. پرسیدم که چرا هانسل و گریتل یک داستانی که خیلی خشونت توش هست و به نظر میرسه که اصلا مناسب کودکان نباشه به عنوان یک داستان کودکانه نوشته شده و دومی که به چه دلیل اینقدر محبوبه و به چه دلیل تا این اندازه فراگیر شده و همه دنیا این داستان رو میشناسن. این سوالیه که گلنز چنل در این قسمت میخواد بهش پاسخ بده. با ما همراه باشید. داستان هانسل و گریتل یک بک‌گراند تاریخی داره. در حقیقت در پشت لایه‌های این داستان یه سری حقایق تاریخی نهفته است که با بررسی اونها و با اشاره به اونها احتمالاً بهتر متوجه میشیم که این داستان توی چه زمینه‌ای از لحاظ فرهنگی، سیاسی و اجتماعی اتفاق میفته و به چه دلیل به عنوان یک روایت غالب تبدیل شده و بعد از اون تا این اندازه فراگیر شده. اما پیش از این که به این دلایل تاریخی و به این پیش زمینه‌های تاریخی و فرهنگی مربوط به این داستان بپردازیم، اجازه بدین یه مرور کوتاهی به خود داستان داشته باشیم. شاید ممکن خیلی از ما این داستان رو در دوران کودکی شنیده باشیم یا توی کارتون‌ها دیده باشیم و الان خیلی خاطرمون نباشه. هانسل و گریتل توی خانواده 4 نفری زندگی میکنن متشکل از یک پدر هیزم شکن و یک نامادری و 2 بچه و آنها توی کلبه چوبی در میانه یک جنگل انبوه زندگی میکنن، جایی که احتمالاً شبیه این جنگلی که الان توش هست. برای اینکه مرور سریع بکنیم بر اتفاق باید بگیم که به دلیل فقر بسیار زیاد و اینکه به نظر میسه در دوره قحطی زندگی میکنن، این چیزی که در داستان بهش اشاره میشه، اونها چیزی برای خوردن ندارن و نامادری پدر رو مجاب میکنه که فرزندان رو در جنگل رها بکنن زمانی که به بهانه جمع کردن چوب به جنگل میرن. بار اول این اتفاق میفته و هانسل با جمع کردن سنگریزه هایی و گذاشتن اونها تو مسیر راه بازگشت به خونه رو پیدا میکنه. یک مدتی میگذره به این دلیل که مجددا قحطی اتفاق میفته و مجددا چیزی برای خوردن وجود نداشته. نامادری همون ایده رو با پدر مطرح میکنه و پدر رو به زور مجاب میکنه که این کار رو انجام بدن. بار دوم هانسل تلاش میکنه با خورده های نون این کار رو بکنه که موفق نمیشه به دلیل اینکه پرنده‌ای در واقع پرنده های جنگل اون خورده نون ها رو خورده بودن و بعد از 1-2 روز که اینها در جنگل سرگردان بودن و گرسنگی خیلی زیادی داشتن به یک خانه شکلاتی میرسن، خانه‌ای که از شکلات و آب نبات درست شده و شروع میکنن به خوردن اون. پیرزن جادوگری بیرون میاد، اونها رو به خونه دعوت میکنه و بعد متوجه میشن که این پیرزن یک جادوگره و زمانی که هانسل رو در یک قفس زندانی میکنه و گریتل رو مجبور میکنه که آب بیاره و کار خونه رو انجام بده، متوجه میشن که تصمیم داره که هانسل رو بپزه و بخوره و زمانی که تلاش میکنه تنور رو آماده بکنه، گریتل پیرزن رو به درون تنور پرتاب میکنه و هانسل رو آزاد میکنه و بعد از اینکه طلا و جواهرات پیرزن رو در واقع پیرزن جادوگر رو برمیدارن، اونها با همدیگه تلاش میکنن مسیر خونه رو پیدا بکنن و بعد از اینکه به خونه میرسن متوجه میشن که نامادری مدت هاست مرده و پدر بیقراره و پشیمان از کاری که کرده و در نهایت از اومدن بچه ها بسیار خوشحال میشه و در انتهای داستان اونها با ثروت پیرزن جادوگر سالیان سال به خوشی زندگی میکنن. این داستانیه که ما به عنوان هانسل و گریتل میشناسیم و برادران گریم برای ما نقل کردن.
اینکه داستان هانسل گریتل رو بتونیم تحلیل بکنیم، اول باید ببینیم که در چه بستر زمانی اتفاق میفته و در کجا اتفاق میفته. این داستان توسط برادران گریم در 1812 منتشر میشه و تا جایی که ما میدونیم و محققین بررسی کردن، بستر تاریخی این داستان در حوالی قرن 16 و 17 اتفاق میفته و جایی در امپراتوری مقدس روم که شامل بسیاری از بخش‌های آلمان کنونی هم میشه اتفاق میفته. یعنی تقریباً 200-300 سال قبل از نوشته شدن، در واقع انتشار این کتاب یا این داستان توسط برادران گریم، و جایی در آلمان این قصه نوشته شده و اتفاق افتاده. حالا که میدونیم داستان در کجا اتفاق افتاده و در چه زمانی اتفاق میفته، میتونیم تک به تک فکت‌های تاریخیش رو بررسی بکنیم. نکته اول شغل پدر خانواده است که هیزم شکنه. این شغل در واقع پایین ترین طبقه در اون دورانه و فقیرترین مردم هستن که این کار رو انجام میدن. در واقع یک فقر عمومی در اون سالها حاکمه که دلایلش رو میگم براتون، اما باید بدونیم که هیزم شکنان و در واقع کسانی که به جنگل میرن و تکه های چوب جمع آوری میکنن به عنوان هیزم جزو فقیرترین طبقه اجتماع هستند و این شاید برای ما یک مقداری قابل درک بکنه میزان نیاز این خانواده، در واقع اون چاه فقر و گرسنگی که این خانواده درش هستن رو برای ما بهتر تجسم میکنه و اینطوری میتونیم بهتر تحلیل بکنیم که اساساً چرا اونها به سمت این تصمیم میرن که فرزندان خودشون رو، در واقع 2 کودک رو در جنگل رها بکنن برای اینکه بتونن تنها زنده بمونن. در واقع تصمیم اونها یک تصمیم از روی سنگدلی شاید نیست، اگرچه طبیعتاً هر تصمیمی که نهایتاً منجر به این بشه شما 2 تا بچه رو در جنگل رها کنید تصمیم سنگدلانه‌ایه، اما دلیل اصلیش و ریشش در یک فقر شدیده که اونها بین این که 4 نفر از گرسنگی بمیرن و 2 نفر از گرسنگی بمیرن، این تصمیم رو هرچند به اشتباه و غلط اتخاذ میکنن که 2 بچه رو در جنگل رها بکنن تا خوراک حیوانات بشن. یکی دیگه از فکت‌های مهمی که توی داستان مطرح میشه خود کاراکتر و شخصیت جادوگره. در واقع اینجا جادوگر نماد یه سلسله اتفاقاتیه که نزدیک به 200 سال در اروپا و مخصوصاً در قلب امپراتوری مقدس روم میفته و 50,000 نفر قربانی این سلسله اتفاقات میشن و اون هم داستانهای مربوط به جادو، جادوگری و شکار جادوگرانه. در واقع این یک بخشی از همون پرسه تفتیش عقاید قرون وسطی است که طی اون در واقع کلیساها و مردم به پیروی از عقاید کلیسا به دنبال جادوگرها میگشتند و نهایتا هم مجازاتشون رو احتمالاً همه ما از بسیار از فیلم ها میدونیم. معمولاً اونها رو به یک کومه های هیزمی میبستن، احتمالاً شبیه این کومه هیزم، و اونها رو آتش میزدن. کیا قربانی این در واقع اتفاقات بودن؟ معمولاً زنها و معمولاً زنهای مسنی که تنها زندگی میکردن و دلیل این در واقع ریشه این شکار جادوگران و آتش زدن جادوگران چیه و از کجا برمیگرده؟ ریشه این اتفاقات برمیگرده به یک کتاب که از قضا از اولین کتاب‌هایی که به صورت عمده چاپ میشه، کتابی به اسم پتک جادوگران یا چکش جادوگران.
مالفوس مالیفیکاروم که اسم لاتین کتاب چکش جادوگران و یا پتک جادوگرانه، در سال 1486 در آلمان منتشر میشه. این کتاب توسط هاینریش کرامر، یک کشیش مفتش عقاید که وابسته به کلیسای کاتولیک، نوشته میشه و دلیل نوشتنش رد ادعایی بوده که در اون زمان غالب بوده و معتقد بودن که اساساً جادو و جادوگری خرافه‌ای بیش نیست و اساساً جادوگران وجود خارجی ندارند و اون کشیش با عقاید صلب خودش کتابی می‌نویسه که اثبات کنه، که در واقع این ادعا رو رد بکنه و اثبات کنه که جادوگران وجود دارند، به اضافه این که روش‌های ارائه بده برای شکار جادوگران و برای اینکه اونها رو به اعتراف وادار بکنن که جادوگر هستن. و در واقع این کتاب مثل یک دفترچه راهنما و یک کتابچه راهنما برای شکارچیان جادوگران در اروپای اون سالها در طی 200 یا 300 سال بعد از انتشار کتاب تبدیل به یک دفترچه راهنما میشه که بسیاری رو به دنبال شکار جادوگران میکشونه و در نهایت منجر به فاجعه‌ای شبیه مرگ 50,000 انسان بیگناه میشه. کرامر در ابتدا میره به منطقه تیرول، جایی در بین اتریش و ایتالیای امروز در واقع اونجا، و تلاش میکنه که ابتدا این عقاید ضد جادوگریش رو مطرح بکنه، برای خودش طرفدارانی پیدا بکنه و از اون طرف هم تلاش بکنه که جادوگران رو شکار بکنه و در واقع اونها رو به سزای عملش برسونه. اما قضیه اونجا بالا میگیره و در واقع در نهایت اسقف محلی میاد و وارد داستان میشه و کرامر رو از اون منطقه اخراج میکنه. یک نقل قولی از این اسقف محلی وجود داره که از کرامر به عنوان پیر خرفت یاد میکنه و عملاً عقاید اون رو خیلی مسخره میدونه. اما کرامر به نوعی سرخورده است از این اتفاق و هدف و عقاید خودش رو رها نمیکنه و میاد و این کتاب رو که چکش جادوگران یا پتک جادوگران نام داره رو به رشته تحریر در میاره و بعد به شکل عجیبی این کتاب توسط بخش الهیات دانشگاه کلن تایید میشه و یک دیباچه یا مقدمه‌ای هم داره که سخنان پاپ در اون نقل شده و این تاییدیه دانشگاه الهیات کلن انگار باعث رونق گرفتن این کتاب میشه، باعث میشه که این کتاب خیلی مطرح بشه و در فاصله سالهای 1480 تا 1520، فاصله 30-40 ساله، 12 بار این کتاب به چاپ مجدد میرسه. نکته عجیبیه، باید توجه بکنیم که داریم در مورد اولین سالهایی صحبت میکنیم که تکنولوژی چاپ تازه به وجود اومده بود و به تجدید چاپ شدن یک کتاب 12 بار، اون هم توی جامعه که احتمالاً خیلی آمار باسوادهاش بالا نیست، میتونه نشون بده که این کتاب چقدر فراگیر شده و در واقع این باعث میشه که قرون تاریک، در واقع 2 قرن تاریک و 200 سال در واقع تاریک و سیاه آغاز بشه که در اون خیلی ها به دنبال شکار جادوگران بودن و باعث شدن که زنهای بیگناه بسیاری به این دلیل کشته بشن. اگر تا اینجا با ما همراه بودین، میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. یک نوشته‌ای مربوط به پروپاگاندای زمان جنگ‌های 30 ساله وجود داره، یعنی به دست اومده، که نشون میده یکی از طرف‌های جنگ تلاش داره که یک سیاه‌نمایی رو نسبت به طرف دیگه انجام بده. توی اون نوشته اشاره شده به یک پیرزنی که در یک منطقه زندگی میکنه که یک بچه رو در واقع به درون کلبه خودش دعوت کرده، اون بچه رو کشته، تکه تکه کرد و بعد خورده و در واقع کسانی که این بیانیه و این داستان رو منتشر کردن تلاش داشتن
طرف مقابل جنگ رو شیطان صفت در واقع جلوه بدن و تلاش کنن که منطقی جلوه بدن این جنگی که بین این دو طرف در حال اتفاق و در حال وقوعه. اما برای ما چیزی که جالبه اینه که اساساً این گونه داستان‌ها در اون زمان اینقدر پذیرفته شده بود که به عنوان یک ابزار پروپاگاندا بر ضد طرف مقابل قابل استفاده بوده و این بیانیه‌ها و اعلامیه‌هایی که پخش می‌کردن مردم می‌شنیدن و احتمالاً برای عده بسیاریشون قابل باور بود. این نکته دیگه در مورد این داستان میمونه که ما همچنان شواهدی از اون دوران داریم. یک خونه در ماگدبورگ وجود داره که این خونه متعلق به یک کمپ شکار جادوگره، یک خونه چوبیه که در این خونه چوبی در زیر زمینش ابزارهای شکنجه جادوگران وجود داره، ابزارهایی که دقیقاً بر اساس کتاب چکش جادوگران ساخته شده، ابزارهای شکنجه قرون وسطایی که تلاش داشته به این وسیله از جادوگران اعتراف بگیره تا بعدا اونها رو به سزای عملشون برسونه و این یکی از شواهد اون سالهای سیاه.